مردک دروغگو ترامپ، من از مشهد به اینجا آمدم، همان مشهدی که به دروغ چند ماه پیش گفتی سقوط کرده. اینجا شهر بندری سیری که همون جایی که هنوز اسمشو بلد نیستی. امروز 9 فروردین 1405 ما اومدیم. کدوم گوری هستی؟ کو سربازانت تا تک تکتون رو خوراک کوسه های خلیج فارس کنیم. حل من مبارک.